چطوری خیانت زن متأهل رو توی جملاتی که میگه به راحتی تشخیص بدیم؟ 5 جمله که اونو لو میده. اگه توی حرفای زن این 5 نوع جمله رو زیاد میشنوین و احساس میکنین که محتوای حرفاش حول محور این 5 تا جمله هی میچرخه، به نظرم وقتشه که یه پیگیری حسابی بکنین که مبادا رکب بخورین و یه روزی بفهمین که داشته بهتون خیانت میکرده و شما در عالم بیخبری بودین. به نام خالق عشق و جذابیت، من حسین رادی هستم، مشاور و کوچ روابط عاطفی. توی کانال لاورا ما با هم بدون حاشیه از عمیق‌ترین چالش‌های رابطه هامون حرف میزنیم. خوشحالم که شما هم مثل من باور دارید که رابطه سالم ارزش سرمایه‌گذاری رو داره. امروز میخوایم یه موضوع خیلی حساس رو با هم بررسی بکنیم: نشونه‌های کلامی خیانت. بذارید یه راز رو بهتون بگم. آدما با حرفایی که میزنن ناخودآگاه نقشه ذهنشون رو لو میدن، مخصوصا وقتی ذهنشون مدام درگیر یه موضوع خاص باشه. این درگیری خودش رو توی جملاتشون نشون میده. کسی که داره بهت خیانت میکنه هر چقدر سعی بکنه مراقب باشه، یه سری جملات از دهنش میپره که حکم تیر خلاص رو دارن. خب بریم سراغ 5 تا جمله نگران کننده. جمله اول: جملات کنترل گرایانه افراطی. یادت میاد اول رابطه چقدر بهت فضای شخصی میداد، ولی الان مدتیه که حس میکنی مثل یه پرنده تو قفس تحت نظر هستی. جملاتی مثل این میگه دقیقاً کجایی؟ با کی هستی؟ چه ساعتی میرسی خونه؟ عکس موقعیتت رو برام بفرست. اینو بدون، کسی که خودش در حال خیانته، برای اینکه نقشه هاش رو به راحتی اجرا بکنه نیاز داره از تمام حرکات تو باخبر باشه. این کنترلگری برعکس یه نشونه خطر بزرگه، چون میخواد مطمئن بشه تو سر یه وقت غیر منتظرت پیدات نمیشه یا قرار مخفیانش با تداخل برنامه تو به هم نمیخوره. این کنترل برای امن کردن فضا برای خیانتشه، نه از روی دغدغه برای تو. نکته مهم: این کنترلگری میتونه ریشه توی اضطراب یا تجربیات گذشته‌اش هم داشته باشه. پس این نشونه ها به تنهایی اثبات کننده خطاش نیستن، اما اگه این رفتارها تغییر محسوسی نسبت به گذشته داشته باشه و همراه با این نشونه های جدی باشه، باید جدیش بگیریم. حالا بریم سراغ جمله دوم: جملات مربوط به تقسیم اموال و به نام زدن یه سند. وقتی ناگهان صحبت از تقسیم دارایی یا به نام زدن یه سندی میکنه یا حق و حقوقش رو ازت میخواد، اینجا باید گوشتو تیز بکنی. این جملات معمولا از 3 دسته از خانوما شنیده میشه. دسته اول خانومایی هستن که قصد طلاق دارن، طبیعیه که بخواد قبل جدا شدن حقشو بگیره. دسته دوم خانومیه که خیانت دیده، به دلیل شکست اعتماد میترسه دوباره آسیب ببینه و به دنبال یه تضمین مالی میگرده. اما دسته سوم خانومیه که خودشو در حال خیانت میبینه، از ترس لو رفتن و از دست دادن همه چیز میخواد قبل از افشا شدن اشتباهش اون چیزی رو که میتونه از زندگی مشترک برداره و بره. این اقدام پیشگیرانه از جنس ترسه. پس اگه توی فضای بظاهر عادی رابطه یه دفعه این مباحث مالی مطرح میشه و با اصرار هم مطرح میشه، یه نوع چراغ قرمز خطره برای تو. جمله سوم: جملات موافقت غیر منتظره با فاصله گرفتن شما. یعنی چی؟ همسرتون که همیشه با سفرهای تفریحی دوستانه یا کاری شما مخالف بود، یه دفعه میگه برو عزیزم، برو حال و هوات عوض بشه، تو مرخصی نیاز داری، اشکال نداره بدون من بری. اما سوال اینجاست: این تغییر یه دفعه‌ای از کجا آب میخوره؟ پاسخ احتمالیش اینه: اونم به فضای شخصی بیشتر نیاز داره، اما نه برای استراحت، بلکه برای تسهیل قراره مخفیانش. با دور کردن شما از فضا، فرصت و آزادی عمل بیشتری رو برای پیشبرد رابطه‌های مخفیانش پیدا میکنه. این موافقت یه استراتژی برای ایجاد یه فرصته، نه یه دلسوزی و دلسوزوندن برای تو. حالا بریم سراغ جمله چهارم: جملات درخواست تنهایی و فاصله. این یکی از دردناک‌ترین نشونه هاست. وقتی اینجوری میشنوید میگه احساس میکنم نیاز به تنهایی دارم، یا نه اینجوری میگه به یه فاصله کوتاه از همدیگه نیاز دارم، یا حتی میگه میخوام یه سفر کوتاه تنهایی برم. پس این درخواست به ظاهر معقول یه حقیقت تلخ نهفته است. اون داره فضای عاطفی و فیزیکی خودشو از شما پس میگیره تا اون رو با یه نفر دیگه
تقسیم بکنه. وابستگی عاطفی اون به فرد سوم اونقدر قوی شده که حاضر کانون خانواده‌اش رو به هم بزنه. این تنهایی خواسته شده در واقع خلوت کردن با معشوق جدیدشه. قبل از اینکه جمله پنجمو بگم برام بنویسید کدوم یکی از این 4 موردی رو که تا الان گفتم توی رابطه خودتون یا دیگران تجربه کردید، یا اگه فکر میکنید جمله خاص دیگه‌ای هم هست که من نگفتم حتما توی کامنت ها برام بنویسین. تجربیات شما برام با ارزشه. بریم سراغ جمله پنجم. جمله پنجم اینه: متهم کردن شما به بدبینی، حساسیت و شکاک بودن. این جمله کلاسیک ترین تکنیک دفاعی یه فرد خاطیه. وقتی شما با توجه به تغییرات رفتاری اون مثل محافظت بیش از حد موبایل، تغییر ساعت رفت و اومد یا بی‌حوصلگیش ازش سوال میپرسی، با این جملات مواجه میشید. اون به تو میگه تو خیلی بدبین شدی، وای چقدر حساس شدی، بازم شروع کردی به شکایت. یا اینکه اینجوری میگه داری زندگیمو سیاه میکنی با این سوء ظنت. منطق پشت این جملات چیه؟ هدف منحرف کردن ذهن شما و عوض کردن نقش هاست. اونو میخوان مشکل اصلی یعنی رفتارهای مشکوک خودشون رو به حاشیه ببرند و در عوض شما رو مقصر اصلی جلوه بدن. این کار باعث میشه شما به جای ریشه یابی شک هاتون مدام در حال عذرخواهی کردن برای حساسیت بیش از حدتون باشین. این یه بازی روانی خطرناکه. توجه داشته باشید که این 5 جمله‌ای که گفتم مثل تکه های یه پازلن. هیچ کدوم به تنهایی دلیل قطعی برای خیانت نیستن. اما وقتی این جملات به صورت مکرر و گسترده استفاده میشن، نسبت به رفتار سابقشون یه تغییر ناگهانی محسوب میشن و این باعث میشه که کنار نشونه‌های رفتاری دیگه مثل تغییرات ناگهانی توی ظاهر، رمزدار شدن موبایلشون، سردی عاطفیشون، همینا کنار همدیگه قرار بگیرند و اون وقته که یه الگوی هشدار بسیار قوی رو تشکیل میدن که نباید اون رو نادیده بگیرید. خب قدم بعدی چیه؟ اگه این نشونه‌ها رو میبینید، اولین قدم مشاهده دقیق و جمع‌آوری اطلاعاته، نه تهمت زدن یا جنجال کرد. سعی کنید آرامش خودتون رو حفظ بکنید و برای تصمیم گیری عاقلانه از یه مشاور متخصص کمک بگیرید. اگه می‌خواید این موضوع رو بیشتر بشکافین، حتما کانال لاورا رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای مرتبط رو مشاهده بکنید. یادت باشه تو شایسته یه عشق شفاف و درخشانی. هرگز خودتون با کمتر از اون سرگردون نکن. از اینکه با توجه و انرژی مثبتتون تا انتهای این ویدیو رو همراه هم بودین صمیمانه سپاسگزارم. تا ویدیوی بعدی مراقب خودت و قلبت باش.